درود بی پایان به ایران، درود بی پایان به تک تک شما دوستان عزیزی که بیننده این برنامه هستین. امروز 18 اسفند ماه برابر با 8 مارس 2025 هست، روز شنبه که این گزارش تحلیل خبری رو تقدیمتون میکنم. بیشتر صحبت‌های من بر اساس صحبت‌های دیروز دونالد ترامپ در کاخ سفید هست و در اونجا اشاره هم میکنه به ایران و اینکه چه اتفاقی قرار برای ایران بیفته. به هر حال ولی در قبلش صحبت‌های دیگه هم میکنه بودن. نیم ساعت یه صحبت نیم ساعتش با خبرنگاران هم ازش سوال میکردن، جواب میداد. من همینجوری به طور گذرا میگم که راجب چی صحبت شد دیروز و بعدم میرسیم به ماجرای ایران و نامه‌ای که به خامنه‌ای فرستاده و اونا رو راجبش صحبت میکنم. اول راجب کانادا و تعرفه های کانادا. خب خیلی الان سر و صدا هست راجب اینکه رابطه آمریکا و کانادا چجوری میشه. توضیح داد راجب اون تعرفه هایی که قرار رو کانادا بذاره و گفتش که ببین ما یه سری از محصولات آمریکایی وقتی میخواد وارد کانادا بشه اونا 25% تعرفه میگیرن از اون محصولات و ما هم تعرفه میگیریم ازشون وقتی میخوام از کانادا وارد آمریکا بکنن. البته این هم من به شما بگم که کانادا روی پولش عکس ملکه و شاه انگلستان هست، یعنی میشه گفتش که یه جورایی یه بخش از انگلستان هست. این که ترامپ میگه میشه استان 53 ما، یعنی که ما خب همه هزینه‌های کانادا رو ما از کانادا داریم محافظت میکنیم، بعد بخش از انگلستان و داره تقریبا منافع انگلستان رو جلو میبره. به هر حال این یعنی این قصه سر دراز دارد. ماجرای اصلا جدایی آمریکا از انگلستان، تمام استقلال آمریکا که روز 4 جولای رو براش جشن میگیرن، روز استقلال از انگلستانه دیگه، مستعمره انگلستان نباشن. ولی خب کانادا و استرالیا اینا موندن با انگلستان، اونها مستقل نشدن هیچ وقت و همچنان این داستان ادامه داره. یکی از اتفاقایی که افتاده در آمریکا اینه که مثلا یه وقتایی میان قانونگذارا یه سری قوانینی رو میگذرونن که صاحبان کارخونجات و تجارتخونه ها رو ملزم میکنه به دادن یه سری از بنفیت ها به مردم، به شهروندان، یا پرداخت یک سری از مالیات ها. اما اینا دور میزنن این قانون. چجوری میرن همون کارخونه و همون بیزنس رو برمیدارن میبرن تو کانادا، یه کشور یا تو مکزیک حتی، اونجا تولید میکنن و بعد برمیگردن میارن آمریکا دیگه. از اون قوانینی که ملزمشون میکرد که بنفیت بدن، مزایا بدن به کارمندانشون و همچنین بعد مالیات پرداخت میکردن به دولت، از اونها رها میشن و دو مرتبه همون جنس رو تولید میکردن برمیگردن تو آمریکا. ولی وقتی که تعرفه گذاشته میشه دیگه نمیتونن به این راحتی این کار بکنن، مجبورن یا بیزنسشون یا اون تجارت خونهشون، تولید کارخونهشون، هر چی هست رو برگردونن توی آمریکا، یا اینکه دیگه نمیتونن از این مزایای برخوردار بشن. بنابراین در کل به نفع مردم آمریکاست این کاری که انجام شده و میتونم بگم که یه جورایی حتی عقب نشینی هم کردن تا همین الان و عقب نشینی هم بیشتر خواهند کرد. و این حسنی که داره این کاری که ترامپ کرده، خب قبلا هم بارها گفتم که ترامپ سیاستمدار نیست، خارج از چارچوب سیاستی که سیاستمدارانی که از طرف دولت در سایه دیپ استیت می اومدن رو سر کار، تمام سیاستمداران قبلی اینجوری بودن. قدرتمندان اصلی، رئیس جمهورهای قبلی بیشترشون، میتونم بگم بعد از نیکسون این روند ادامه داشته تا امروز و این یه جورایی جلوش گرفته شده. بگذاریم از این، خیلی سریع میگذرم. یکی از آمار جالبی داد، گفتش که 93% از کارهایی که در همین 2 ماه تولید شده و به وجود اومده توی آمریکا به وسیله بخش خصوصی تولید شده، در صورتی که در زمان دولت بایدن 25% کارهای دولتی بوده. میگفتن آمار مثلا ما داریم کار اضافه میکنیم، بازار کار رو گسترش دادیم، 25% کارهای دولتی بود، یعنی دولت رو بزرگتر میکردن. خب کارهای دولتی یعنی پولش داره از خزانه کشور میره و یه جوری عجیبه مردم در میاد. و به غیر از اون 25% بسیاری از کارها هم غیر مستقیم ربط داشت باز به دولت.
باز اون قراردادهای دولتی بود که داده میشد به سری به اصطلاح از کمپانی خصوصی که نبودن، حالت انجیو ها، کمپانی های غیر انتفاعی، که اونها هم مثل همون یو اس ای آی دی از یو اس ای آی دی مثلا پول میگرفتن و اینجوری کار تولید میشد. و اینی که مثلا رفتن جلوی یو اس ای آی دی رو گرفتن و یه سری از این فاند ها رو بستن. این هم میخواستم توضیح بدم خدمتتون که ببینید مثلا این شرکت ها وقتی مثلا میان 2 میلیارد دلار از پول هایی که میرفته دست یو اس ای آی دی جلوش گرفته میشه، یعنی این که چند هزار نفر آدم، چند صد تا مدیر بیکار میشن، کسانی که حقوقهای بالای مثلا 100,000 دلار 200,000 دلار در سال داشتن که حقوقهای زیادی هست و اینا هستن که دشمن دونالد ترامپ میشن برای اینکه جلوی این درآمدهاشون گرفته میشه. ولی اونها کاری ندارن که، یعنی اون آدمایی که دارن این فاندها رو میگیرن کاری ندارن که این نتیجه کارشون به ضرر مردم آمریکا میشه یا حتی به ضرر دموکراسی، به ضرر آزادی در کشورهای دیگه میشه. اونا واسهشون این مهمه که آخر ماه دارن یه حقوقی میگیرن، دارن به هر حال پول اون قسط ماهیانه خونهشون یا ماشین آخر مدلشون در میارن. اونا فقط به این فکر میکنن. برای همین خب مسلما دشمن میشن با دونالد ترامپ که یا این دولتی که اومده جلوی این کارها رو داره میگیره. همینطور در قسمت‌های دیگه، یعنی هر جایی که جلوی فساد گرفته میشه داره در حقیقت جلوی درآمد یه سری آدم رو میگیره، یه سری آدمایی که از راه نادرست به درآمد رسیدن و درآمد انقدر زیاد هست و ساده به دست میاد که خب سخت از دست دادنش. برای همین دشمن میشن، فحشش میدن، این طرف اون طرف بر علیهش مطلب مینویسن میذارن و یه سری آدم دیگه هم تحت تأثیر اونها قرار میگیرن و مخصوصا رسانه ها. خب یکی از همون جاهایی که از این پول های بی حساب کتاب دستشون میرسیده رسانه ها بودن و مزایایی که از طرف دولت برخوردار بودن و حالا جلوی اونها هم گرفته شده. خب در اومد که مثلا فرض کنید همین یو اس ای آی دی داشته به بی بی سی یا رویترز کمک میکرده که خیلی واقعا مسخره است به نظر من. و در ادامه صحبت کرد راجع به برگردوندن یه سری از کارها به آمریکا، از جمله تولید این چیپس ها. به اصطلاح یه سری آی سی هست، یه سری مدارهای الکترونیکی خیلی پیشرفته است که خیلی نازک است، برای همین بهش میگن چیپس. ولی خب مثل سی پی یو های کامپیوترها که میتونن واکنش‌های زیادی رو پروسس بکنن، واکنش‌های کامپیوتری زیادی رو پروسس بکنن، برای همین بهشون میگن چیپس چون خیلی نازک هستن. و الان دیگه از این بگیم آی سی یا از این چیپس ها در چیزهای مختلفی استفاده میشه. یادتون هست زمانی که کووید شد گفتن که این از این چیپس ها تولیداتش در تایوان متوقف شده، برای همین ماشین یه دفعه قیمتش رفت بالا چون تمام خودروها، اتومبیل ها در قسمت های مختلف بعد از این چیپس ها استفاده بکنن و اینها رو اصلا در آمریکا تولید، یعنی اختراع اصلی در آمریکا شده، بعداً از آمریکا رفته به خاطر همون رگولیشن هایی که گفتم، به خاطر همون قوانینی که گذاشته شده بود، اینا رو برده بودن تایوان داشتن تولید میکنن. طوری که کار به جای رسید که دیگه کلا آمریکا نمیتونه خودش تولید بکنه، یعنی آمریکا دیگه تولید کننده این چیپس ها نیست، بلکه این چیپس ها داره توی تایوان تولید میشه. حالا الان ترامپ اومد قوانینی گذاشت، تعرفه هایی گذاشت که مجبور شدن دو مرتبه برگردونن بیارن توی آمریکا تولید بکنن و این یعنی کار برگشت، این بازار کارش برگشت به آمریکا با حقوق‌های بالا نسبتاً و این به نفع آمریکا هست. و عرضم به خدمتتون که اینو توضیح داد و بعد راجع به اوکراین و این که قرار به هر حال این بگم مذاکره قرار انجام بشه. یه مطلبی رو میخواستم بگم خدمتتون، خب چون دیدم تو کامنت های برنامه قبلی هم گذاشته بودن راجع به این که میگفتن آقا این مذاکره نبوده، مذاکره صلح نبوده، راجع به معادن اوکراین بوده. بله، معادن اوکراین همینجوری قرار بود روی این هم توافقی انجام میشه که چطور به خاطر این مثلا پول هایی که این 300 میلیارد دلاری که پول دادن به اوکراین چجوری قراره برگرده و یکی از راههای برگردوندنش، یکی از به اصطلاح
راههای پیشنهادی برگردوندنش همین دادن دسترسی به یه سری کمپانی است که بتونن برن از این معادن بهره برداری بکنن. این هم خدمتتون بگم، ببینید اوکراین در زبان اسلاویک خود این کلمه واژه اوکراین به معنی منطقه حائل هست، یعنی در حقیقت یه بخشی از روسیه بوده که بین روسیه و بقیه اروپا، یعنی بین روسیه سفید، روسیه قبلی و این روسیه تزاری بهتره بگم، و مثلا دولت پروس و خلاصه کشورهای دیگه. دولت پروس که بعداً تیکه تیکه شد به آلمان و اتریش و چکسلواکی و اینا تبدیل شد، و حتی کشور لهستان و مجارستان یه جوری توی همون دولت قبلی پروس بودن و این منطقه اوکراین رو درست کردن و بهش گفتن اوکراین و یه جوری خیلی از مثلا 200 سال پیش تبلیغ میکردن به مردمش که بهشون بگن که شما با بقیه روسا فرق دارین، شما اوکراین، یعنی این منطقه رو ساختن برای اینکه یه جوری از روسیه جدا کنن این منطقه و جدا هم شد آخر سر. یعنی زمانی که اتحاد جماهیر شوروی سوویت یونین درست شد، این منطقه هم شد جزء یکی از جمهوری های اون اتحاد جماهیر شوروی، در صورتی که همیشه بخشی از روسیه بوده. اصلا شهر کیف یکی از شهرهای مهم روسیه بوده در قدیم و بعد خلاصه اینجوری اوکراین رو بالاخره با هر ترفندی بود از روسیه جدا کردن و شد یک کشور و از سال 90 که به اصطلاح شوروی به هم ریخت و اصلا متلاشی شد، اوکراین هم تبدیل شد به یکی از جمهوری‌های خودمختار مثل بقیه جمهوری‌ها و از اون به بعد هیچ وقت این اوکراین یه روز خوش به خودش ندید. حالا تو برنامه قبلی هم گفتم این که همیشه دولت‌های با عمر کوتاه داشته و همیشه درگیر فساد بوده و خب از طرف دولت‌های پولدارتر و ثروتمندتر همیشه کمک میکردن مثلا بهش. برای چی؟ برای اینکه دخالت بکنن در سیاست داخلیش تا بتونن از همون معادن، از همون زمین‌های گسترده‌ای که داره. ببینید بزرگترین کشور اروپاست و تنها کشور دنیاست که رشد جمعیت منفی داره. چرا رشد جمعیتش منفی؟ چون مردم دارن فرار میکنن، یعنی توش میرن بیرون. نه فقط تو همین 4-5 سال جنگ، قبلش هم اینطوری بوده. برای اینکه شرایط زندگی رو اونجا سخت کردن، مهاجرت از داخل اوکراین به بیرون خیلی زیاد شد برای اینکه این کشور رو خالی کنن. هر چقدر این کشور بیشتر خالی بشه، دسترسی به منابع و معادنش آسان‌تر میشه. همین اتفاق در شمال عراق هم افتاد. داستان ایزدی‌ها رو اگه به خاطر داشته باشین، اون قتل عام و کشتاری که به اصطلاح داعش در اونجا انجام داد برای این بود که زمین‌های ایزدی‌ها پر از نفت زیرش و می‌خواستن اون منطقه رو خالی از سکنه بکنن. حتما آدمی رو دیدم در منطقه در همون شمال عراق که به دنبال این بود که برای ایزدی کلا مثلا 1 میلیون خورده جمعیت ایزدی‌ها رو کلا منتقل کنن به یکی از ایالت‌های آمریکا و اون منطقه رو کاملا خالی از سکنه بکنن، برای اینکه اون موقع دیگه زمین بی‌صاحب میشه، دسترسی به منابعش آسان‌تر میشه. دیگه کسی نیستش که بیاد بگه نه اینجا زمین ماست، نمیشه ای چاه میزنیم مثلا با سهم ما رو چای نفت میزنیم بعد سهم ما رو بدیم مثلا. میگم این آسان‌تر میشه. دلیل تخلیه اوکراین هم همین بوده و هست و تموم شدن جنگ و برگشتن مردم به اون کشور به ضرر اون کمپانی هایی که دارن. چون میدونید این بهره برداری هم توسط یه سری کمپانی و شرکت انجام میشه، نه توسط کشورها. ممکنه اون کمپانی آمریکایی باشه یا انگلیسی باشه ولی چیزیش به مردم آمریکا یا مردم انگلیس نمیرسه. این داره میره فقط تو جیب اون صاحبان این کمپانی ها که صاحبان این کمپانی ها در آخر میرسن به چند تا خانواده. حالا یه سری کارمند و اینا هم دارن ولی در اصل اون چند تا خانواده هستن که بیشترین نفع رو از سود این کمپانی ها میبرن. به هر حال این ماجرای اوکراین رو می‌خواستم خدمتتون بگم. این کسانی که بر طبل تجزیه طلبی میزنن و فکر میکنن که این کشورهایی که بهشون فاند میدن، بودجه میدن که بیان تبلیغ ملت فلان و ملت بهمان بکنن تا مخ مردم رو شستشو بدن که نه ما فرق داریم با اینا، اونا فارسن، ما اینیم، ما ترکی، ما کردیم، ما بلوچیم، فرق داریم با فارسا، فرق داریم. نه، برای منابع اون زمین کشیدن میخوان و این همیشه بدبختی میاره برای کشورها. همیشه کشورهایی که کوچیک میشن
دست نشانده کشور گنده تر میشن. حالا از مثلا این اوکراین اون زمانی که جزء روسیه بود، خب زیر دست روسیه بود، حالا الان زیر دست 10 تا کشور دیگه شده. نمونه مثال بارزش جلوشش هم هست. یعنی میخوام فقط به اون تجزیه طلبا بگم که حواسشون باشه دارن چیکار میکنن. دارن خیانت میکنن به هم مردمشون، به همون به اصطلاح ملتشون دارن خیانت میکنن با این کاری که دارن انجام میدن. تا زمانی که ما یک ایران بزرگ و قدرتمند هستیم میتونیم از منابعمون محافظت بکنیم. فقط ما مشکلمون الان دولتی هستش که سر کار در ایران، دولتی که ضد ایرانیه. و حالا میرسیم به داستان ایران جلوتر و اونجا بیشتر توضیح میدم بعد از اینکه ماجرای نامه ترامپ و اینا رو گفتم. حالا اجازه بدیم فقط راجع به زلنسکی هم بهتون بگم که به هر حال زلنسکی عقب نشینی کرده تا همین الان، بعد از اون افتضاحی که در کاخ سفید به وجود اومد و زلنسکی به بار آورد. خب همون بعد از اون شبش البته رفت توی فاکس نیوز یه جورایی تلویحاً عذرخواهی کرد، ولی دونالد ترامپ اومد تمام کمک هایی که به اوکراین میشه رو فریز کرد، پاز کردش، نگهش داشت. چه کمک های تسلیحاتی، چه کمک های امنیتی جاسوسی که میشد بهشون، اونا رو همه نگه داشت. و از اون برم روسیه حملاتش رو بیشتر کرد و ترامپ در ضمن روسیه رو هم یه سری تحریم هم روی بانک های روسیه گذاشت و گفتش که ببین اگر میخواین صلح بکنین بعد بیاین الان صلح بکنین دیگه. یعنی اگه شما میخواین بجنگین، خب برو تنهایی خودت بجنگ، چون این جنگ پایانی نداره و اگه آمریکا وارد این جنگ بشه در نهایت میرسه به جنگ جهانی سوم. اروپا هم که در ظاهر اسماً داره کمک میکنه ولی عملاً همه کمک های تسلیحاتی اصلی رو داره آمریکا میکنه. اروپا خودش وابسته به آمریکاست از نظر تسلیحاتی و نظامی، 100% وابسته به آمریکاست. مدرن ترین هواپیمای آمریکایی هستن، مدرن ترین تانکاش ربط داره، قطعاتش همش به آمریکا ربط داره و اگر آمریکا تکنولوژی تسلیحاتی آمریکا نباشه اروپا اصلا نیروی نظامی نداره در این حد، یعنی اینقدر ضعیف میشه. برای همین مسخره است که مثلا آمریکا بخواد بیاد بیرون از کمک کردن به اوکراین، عملا اوکراین تنها میمونه. و ترامپ هم گفتش که اگر میخوای صلح بکنی من هستم، کمک میکنم که صلح کنیم، اگرم میخوای بجنگی خودت تنهایی برو بجنگ. که خب عملا غیر ممکنه. زلنسکی هم نامه نوشته که آماده است که 2 مرتبه برگرده به مذاکرات از این صحبت ها. خلاصه این قسمت هم توضیح داد راجبش توی همین صحبت های دیروزش. و در مورد ایران گفتش که ایران ورشکسته بود، ایران آماده بود که وارد مذاکره بشه با من، ولی خب این تقلب انتخاباتی در آمریکا اتفاق افتاد و بایدن اومد سر کار، بلافاصله همه تحریم ها رو ورداشت از روی ایران و میلیاردها دلار پول برگشت به ایران، پول رسید به ایران و خب 2 مرتبه پولدار شدن و بعدم 2 مرتبه شروع کردن به آتش پراکنی. خب قابل پیش بینی بود واقعا. زمانی که ترامپ سر کار بود اگه یادتون باشه در عراق تظاهرات شد بر علیه جمهوری اسلامی، در لبنان تظاهرات شد بر علیه جمهوری اسلامی، برای اینکه این پولها قطع شده بود. و وقتی ترامپ رفت 2 مرتبه این پولها برگشت، باز 2 مرتبه حزب الله لبنان جون گرفت. تمام این گروه های شبه نظامی نیابتی جمهوری اسلامی مثل کتائب و هشت شعبی و اینا در عراق جون گرفتن و حوثی‌های یمن و اینا. اگه یادتون باشه یه چند وقتی اصلا حوثی‌های یمن دیگه خبری ازشون نبود برای اینکه پولا قطع شده بود، ولی بعد 2 مرتبه جون گرفتن، 2 مرتبه شروع شد، 2 مرتبه آتش پراکنی و شیطنت ها شروع شد تا که اینا به ضرر مردمیه که در اون کشور زندگی میکنن، همیشه به ضرر مردم بوده. و اما راجع به ایران گفتش ایران ورشکسته بود و خب بایدن اومد و 2 مرتبه به نوعی کمکشون کرد که برگردن به همون روند. حالا چرا داره این اتفاق میفته؟ برای اینکه همونطور که عرض کردم خدمتتون این دولت‌های دست نشانده دیپ استیت هستن. دیپ استیت یا بعضیا میگن گلوبالیستا، فرماسونرها، اسمای مختلفی روشون میذارن، ولی در حقیقت صاحبان همین کمپانی‌های بزرگ هستن، صاحبان اصلی بانک‌ها هستن، چون همشون میرسن به بانک‌های بزرگ. اینها هستن. حالا به صورت مثل کد میگن دیپ استیت.
و یکی از سرمایه‌های بزرگشون همین دولت جمهوری اسلامی است برای این آتش پراکنی هایی که میکنه در این منطقه خیلی خیلی مهم دنیا. و این آتش پراکنی ها سودش میرسه به اون کمپانی، هم میتونن منابع این منطقه ثروتمند رو ارزونتر ببرن. وقتی در عراق جنگه میتونن قراردادهای یه طرفه تری با حالا دولت مردان یا دولت های دست نشانده که اونجا هستن ببندن، یا خود جمهوری اسلامی هم که یک دولت دست نشانده است. این معادن ایرانی که دارن خالی میکنن در حقیقت، و ما نمیدونیم مثلا چقدر داره چی داره از ایران، چقدر سنگ خام. فقط یه آماری اومد بیرون که سالی مثلا 12 میلیون تن سنگ آهن از ایران میرفته. سنگ آهن، نه آهن، سنگ آهن. یعنی که این حالا میره کجا؟ میره چین. چرا چین میره؟ به خاطر اینکه پلنت های فولاد در چین شریک اصلیش همون کمپانی ها و بانک های بزرگ آمریکایی هست. یعنی میخوام همون دیپ استیت هست. اینا به نفع دیپ استیت در نهایت تمام میشه. میگم ممکن چند تا چینی هم اونجا که چشاشون مثلا تنگه شکل چینی ها هستن، اونها هم شریکن، ولی در حقیقت اینا همشون به شکلشون نگاه نکنید، همون دیپ استیته قضیه، همون صاحبان ثروت سرمایه‌های اصلی هستن، صاحبان بانک ها هستن، همون خانواده ها هستن که دارن این کار انجام میدن. و این هم راجع به چین هم خدمتتون گفتم. و بعد هم برگردیم به ایران. صحبت‌های جالبی که ترامپ کرد، گفتش که روزهای جالبی در راهه و ضربه نهایی نزدیکه. گفت خیلی نزدیک، very soon، گفت خیلی نزدیک، final stroke، یعنی ضربه نهایی در راهه و تکلیف ایران معلوم میشه. خب این خیلی یعنی به این شفافی تا حالا هیچ سیاستمدار آمریکایی راجع به ایران و جمهوری اسلامی صحبت نکرد. خب قبلش هم صحبت این بود که قبل از صحبت نامه به خامنه ای بود که اونم فکر کنم یه روز قبل از اینم توی که مصاحبه با همین فاکس نیوز بود، پرسید ازش، گفتش که نامه ای نوشتی؟ گفت آره. نامه نوشته به کی؟ به خود شخص خامنه ای. گفتم خامنه ای به طور مشخص دست نشانده خود دیپ استیت است. تمام این داستان هایی که میگن نمیدونم مأمور KGB، نمیدونم اینو روسا دست نشانده روساست، اینا همه ساختگی به وسیله CIA هست. تمام این کتاب رفیق آیت الله اینا رو خود CIA نوشته داده بیرون برای اینکه این نوکری خامنه ای برای دیپ استیت رو قایم بکنن زیر این اخبار دروغ و موفق هم بودن ظاهرا. به هر حال این خامنه ای تا الان وقتی که نامه مستقیم به خامنه ای میده، یعنی که این مسخره بازی جواد ظریف و هیئت مذاکره کننده و اینا تموم میشه دیگه. نمیتونه خامنه ای بیاد بگه من نبودم، من خوشبین نیستم، اینا خودشون رفتن مذاکره کردن و بنز گردن کسی. نه، خودش مستقیم، قبلا هم خودش بوده ولی الان دیگه شفافه. یعنی الان دیگه چیزی، هیچ بهونه‌ای دستش نیست که بتونه دور بزنه بره قایم شه بگه نه من نبودم اونا بودن. نه، الان خودشه و نامه مستقیم خودش دادن دیگه. این مسخره بازی نمیدونم آژانس انرژی اتمی بیاد چک کنه ببینه چقدر ذخیره هسته‌ای دارن، انقدر میتونن ذخیره 5% داشته باشن، از نمیدونم 10% به بالا نمیتونن. این همش نمایشه و این نمایش‌ها تموم میشه. نامه مستقیم به خامنه ای یعنی که پایان این نمایش مذاکره، یعنی که مستقیم باید بیاین حرف بزنید. قبلا هم خب سر کره شمالی هم ترامپ همین کاری کرد. قبل سر کره شمالی هم هیئت مذاکره کننده آمریکایی میرفت با هیئت مذاکره کننده کره شمالی دائم مذاکره میکردن که در نهایت منجر شد به اینکه کره شمالی رسید به بمب اتم. اینجا دیگه جلوشو گرفت، گفت نه آقا ما هیئت مذاکره کننده نمیخوایم، وزیر خارجه داریم میفرستیم مستقیم خود، یعنی اصلا خودم مستقیم خودت خامنه ای بیا بشین ببینم چی میگی، چی میخوای و ما چی میخوایم. این رابطه مستقیم یعنی که اگر قرار دشمن بشیم که خیلی خوب دشمن میشیم دیگه، نمیذاریم یه قطره نفت از اینجا بیاد بیرون، جلوی تمام مبادلات اقتصادیتون رو میگیریم. ارتش آمریکا هم که اونجا نشسته. اگر هم میخوایم واقعا جنگ نظامی بکنیم که اصلا شما یه هفته هم نمیتونین جلوی ما وایسین، یا واقعا نمیتونن وایسن.
تمام پایگاه‌های نظامیتون ظرف کمتر از یک هفته میتونه آمریکا پایگاه نظامی جمهوری اسلامی رو از بین ببره، کمتر از یک هفته. بنابراین اصلا شانسی ندارن در و خودشون هم میدونن اینا. خود نیروهای نظامی هم کاملا به این امر واقف هستن، میدونن. و خیلی خب اگه قرار دشمن بشیم که اینجوری دشمنی میکنیم دیگه، بچه این آقازاده بازی و اینا تمام میشه، جمع میشه دیگه، نمیتونیم پول بیاریم بیرون و دشمنیم دیگه مثل دشمن باهاتون رفتیم. اگر ما قرار دوست باشیم که درست حسابی دوستیم، سفارت آمریکا رو تو ایران باز میکنیم، تحریما برداشته میشه. برداشتن تحریما یعنی تموم شدن رانت ها و ویژه خاری ها. برداشتن تحریم ها دیگه یعنی ما آقازاده بازی تموم میشه که من یه کسی یه امتیازی داشته باشه اون بتونه وارد کنه ولی بقیه تحریم من نمیتونن وارد، نه تموم میشه دیگه. این کانال های یواشکی که این ور باز میشه و کسانی که از این به اصطلاح کاسبان تحریم کاسبشون تعطیل میشه. بنابراین برداشتن تحریم ها و این جور دوستی با آمریکا به نفع همه مردم ایران و آمریکاست. و در ضمن مسئله فیلترینگ تموم میشه دیگه. جمهوری اسلامی بهونه‌ای نداره برای فیلترینگ دیگه، بهونه‌ای نداره برای اینکه یه فعال اجتماعی رو، یه معلم رو، یه راننده، یه کارگر رو دستگیر کنه بگه تو عامل بیگانه هستی، بگه تو با دولت‌های معاند، دیگه ما دولت معاند نداریم، بگه با اونا به اون بهونه بخواد سرکوب بکن. بهونه‌های سرکوب دست جمهوری اسلامی گرفته میشه. این یعنی گسترش آزادی، یعنی بیشتر شدن آزادی مردم، آزادی‌های اجتماعی. یعنی اقتصاد باز، اقتصادی که مستقیم با دنیا در ارتباطه و میتونه که شرکت‌های بزرگ خارجی میتونن بیان در ایران سرمایه‌گذاری بکنن و این یعنی تولید کار بیشتر و اومدن سرازیر شدن پول‌های بیشتر به داخل کشور و اینا به نفع مردمه. تموم شدن این مسخره بازی دشمنی ساختگی که بین آمریکا و ایران هست تموم میشه. یعنی میخوام بگم که این خیلی خیلی اتفاق خوبیه. در ضمن ایران جذابیت‌های اقتصادی زیادی داره برای آمریکا، مخصوصا دولت ترامپ که دنبال گسترش اقتصادی خود آمریکا است. کار زیادی میتونه هم به آمریکا بیاره هم به ایران. شرکت‌های آمریکایی در برشون باز میشه که بتونن برن تو ایران سرمایه‌گذاری بکنن. خب ایران در صنایع نفتیش بعد سرمایه‌گذاری صدها میلیارد دلار بعد سرمایه‌گذاری بشه و اینو از تمام شرکت‌های آمریکایی میتونه بگیره و این یعنی اومدن سرازیر شدن پول به آمریکا. یعنی میخوام بگم از منظر تجاری و اقتصادی، کارآفرینی بسیار بسیار فرصت خوبیه برای ایران و آمریکا. و خواستم فقط بهتون بگم که بعد خوشبین باشیم با آینده و امیدوارم که اتفاقات خوبی در راه باشه برای کشورمون و مردممون و دیگه این کابوس جمهوری اسلامی تموم میشه. یعنی دوستی با آمریکا یعنی پایان جمهوری اسلامی. جمهوری اسلامی هویتش دشمنی با آمریکا از روز اولم این کار انجام داده. کمتر از یک سال رفتن سفارت آمریکا رو گرفتن برای اینکه این دشمنی سود سرشاری رسون به یه سری بانک‌های آمریکایی، در رأسش بانک چیس منهتن. و حالا بریم ببینید صاحب چیس منهتن کی هست، کیا هستن، کدوم خانواده ها هستن، چند تا خانواده‌ان. و این یعنی برای همینی که میگم خامنه‌ای یکی از ثروت‌های این دیپ استیت هست. دیپ استیت صاحبان هم بانک‌ها هستن و وقتی اینو از دست بدن و این دشمنی تمام بشه یعنی این ثروت از دست میدن، یعنی این مغازه‌شون درش تخته میشه، کرکره‌اش میکشن پایین، تمام میشه دیگه. این ماجرا و این مسخره بازی تمام میشه. در ضمن زمانی که ترامپ سر کار اومد، همون شاید یعنی انتخابش، نتیجه انتخابات مشخص شد و معلوم شد که ترامپ برنده انتخابات بوده. در همون هفته اول یه ویدیویی داد بیرون که اونجا توضیح داد و گفتش که من میخوام دیپ استیت رو از بین ببرم و این رو تا حالا هیچ رئیس جمهوری در آمریکا جرئت نکرده بود بگه و نمیگفت و همیشه دیپ استیت یه چیزی مثل تئوری توطئه بود و اینجوری راجع به صحبت میشد، ولی الان واقعی شد. در ضمن اینم خدمتتون بگم که من اون موقع این برنامه‌ها رو تو گزارش‌های اپوزیتی داشتم و مدیریت تلویزیون گردآفرید گفتش که این برنامه‌ها به درد مردم ایران نمیخوره و اینا مربوط به مسائل آمریکاست و خلاصه این برنامه‌ها رو از تلویزیون گردآفرید به این بهونه پخش نکردن و بعداً هم در نهایت سر یک برنامه‌ای که من
اونجا نشون دادم که این خانم نرگس محمدی حقه باز هست. این که اون فیلمی که داد از زندان اومده بیرون و یعنی توی آذر ماه ایشون با لباس آستین کوتاه از زندان برگشته بود. خب من اونجا توضیح دادم که این نمیشه، این به آب و هوای امروز تهران نمیخوره، حتی درخت‌ها برگ دارن، الان آذر ماه درخت‌ها برگ ندارن. و مدیر این تلویزیون به من پرخاش کرد که نه اینجوری نیست و خلاصه یه جورایی همکاری ما قطع شد. و هم خواستم حالا من بعداً اگه لازم دیدم راجع به تلویزیون گردآفرید بیشتر بهتون توضیح میدم. فقط خواستم بدونین که این قسمتش اینجوری انجام شد، یعنی این گزارش ها رو پخش نکردن، این صحبت ها رو پخش نکردن به خاطر اینکه گفتن اینا مربوط به مردم، یعنی ربطی به مردم ایران نداره. تمام اون مناظره های دونالد ترامپ و کامالا هریس و بقیه مناظره هایی که من روش برنامه ساختم اونها رو پخش نکردن، گفتن که اینا ربطی به مردم ایران نداره به این بهونه. و حالا خیلی مطالب دیگه هم هست راجع به تلویزیون گردآفرید که فعلا راجع به صحبتی نمی کنم تا ببینم اگه در آینده اگه لازم شد حتما خدمتتون گزارش خواهم داد در موردم. و یه مطلب دیگه ای که از قلم افتاد راجع به ایران و مسائل خاورمیانه و دیپلماسی این بود که مذاکراتی در جریان که ترامپ قراره بره به عربستان. حالا ببینیم در این مذاکراتی که ترامپ هم در شرکت خواهد داشت آیا آقای نتانیاهو هم هست یا نه. اگه آقای نتانیاهو رو ندیدین یعنی که ترامپ یه جورایی انداختتش بیرون از این حلقه مذاکرات و به نظر من ترامپ نمیخواد که با نتانیاهو رابطه نزدیکی داشته باشه. حالا معلوم میشه در آینده. و اینی که مارکو روبیو انقدر حضور فعالی داره در عربستان و هست اونجا در حقیقت برای مذاکره با ایران هست، با مذاکره با جمهوری اسلامی هست و اونجا بعد خاورمیانه آروم بشه. خاورمیانه باید آروم بشه تا این در حقیقت ضربه اصلی به دیپ استیت زده میشه و اون جنگ اصلی ترامپ که با دیپ استیت اونجا یه برگه برندگی، یه قدم پیشروی دیگه در جهت نابودی دیپ استیت هست. و مطلب دیگه این که به هر حال ببینید الان این که ترامپ گفتش که ما به لحظات نهایی به ضربه نهایی رسیدیم و نزدیک خیلی زود خبرهای راجع به ایران میشنویم، خبرهای جالبی راجع به ایران میشنویم، یعنی این که به هر حال تکلیف این جمهوری اسلامی معلوم میشه دیگه به زودی. حالا نیروهای نظامی، نیروهای امنیتی، همین ارتش سایبری، همین کسانی که یعنی مدیران ارتش سایبری در حقیقت، اینها دیگه باید بفهمن که الان انتخاب کنن که خودشون و خانوادهشون رو قربانی کنن برای جمهوری اسلامی، برای این آخوندهای دزدی که دارن به کشور صدمه میزنن و ایران رو نابود میکنن. باید برای اینها پای اینا وایسن یا خودشون رو نجات بدن یا اینکه کشورشون رو نجات بدن، خدمت کنن به کشورشون و پشت اونا رو خالی بکنن. بس به هر حال الان بهترین موقعیته. در مورد اپوزیسیون هم الان معلوم میشه دیگه که این اپوزیسیون وزنش چقدره، آیا واقعا توانایی اینو داره که بیاد جمهوری اسلامی رو ریپلیس بکنه، جایگزین بکنه و الان اصلا توی این مدت هیچ کاری انجام داده در این 46 سال یا حتی تا این 10 سال گذشته هیچ برنامه‌ریزی دقیقی داره برای اینکه بتونه بیاد جایگزین جمهوری اسلامی بشه، بتونه بیاد کشور رو اداره بکنه یا نه. معلوم میشه در همین یکی دو ماه آینده. من فکر میکنم مشخص میشه که وزن آیا این اپوزیسیون کلا اپوزیسیون تقلبی بوده، ساختگی بوده، فقط برای این بوده که مردم رو سر کار بذارن و جمهوری اسلامی نگه دارن، یا نه واقعا یه برنامه ریزی بوده، یه قصدی بوده برای اینکه بتونن کشور رو اداره بکنن. دلشون برای مردم ایران میسوخته و میخوان الان میتونن، الان بهترین فرصت دیگه، الان میتونن بیان جمهوری اسلامی رو جایگزین بکنن. به هر حال اون چیزی که به من و شما مربوط میشه، اون چیزی که به مردم عادی مربوط میشه، کسانی که هیچ جای این ربطی به این قدرت ها ندارن، اینه که ما برای کشورمون خودمون چی کار میکنیم. اینی که گفتم نیروهای امنیتی، نیروهای نظامی بعد به خودشون میان، همینه، اونا هم جزو مردم عادی هن. بعد ببینن که الان برای کشورشون خودشون چی کار میکنن.
اگه اپوزیسیون برنامه‌ای داره خب قطعا برای اونها هم برنامه خواهد داشت و بهشون ارائه میده. اگر نداره و قراره که مثلا یک کسی بیاد جای خامنه‌ای فقط بشینه و بقیه سیستم همون سیستم باقی بمونه، این یعنی که باز دو مرتبه بازی دست کسانی میفته که میخوان به ایران صدمه بزنن. باید حواسمون باشه به این موضوع که اون اتفاق نیفته. و در مورد جمهوری اسلامی هم که من تو همین برنامه اشاره کردم، قبلا هم گفتم که جمهوری اسلامی یک حکومت دست نشانده است. ببینید این که سد گوسفند رو میزنن یا اینکه اون بلا رو سر تولیدات داخلی ایران میارن یا به دشت های ایران جوری از بین میبرن خوش میکنن که شاید تا 100 سال دیگه نشه توش کشاورزی کرد، اینا اشتباه نیست. اینا یک برنامه‌ریزی. دریاچه ارومیه رو خوش میکنن، اینا اشتباه نیست. اینا برنامه‌ریزی برای نابود کردن ایران بوده که جمهوری اسلامی مجری این برنامه بوده. این صدماتی که سعی کردن به فرهنگ ایران بزنن و البته نتیجه برعکس داد، مردم بیشتر رفتن به طرف فرهنگ ایران، چون گنج بزرگ ما همون فرهنگ است و الان مردم بیشتر خوشبختانه آشنا شدن به لطف اینترنت و البته افراد زیادی، دانشمندان زیادی که در این زمینه فعالیت کردن، اطلاع رسانی کردن، به مردم را آگاه کردن، مردم را آشنا کردن با فرهنگ و تاریخ ایران و این باعث شد که این هویت ایرانی اتفاقا بیشتر زنده شد. خیلی جمهوری اسلامی به کمک اون دولت در سایه دیپ استیت کمک کرد تا این فرهنگ و این دیپ استیت یه چیز در ضمن هم بگم، دیپ استیت یه چیزی مربوط به آمریکا نیست، این یه چیز جهانیه. همین الان بیشتر سیاستمداران اروپایی در دست همون دیپ استیت هستن و آمریکا هم شانسی، یعنی یه دونالد ترامپ یه دفعه پیدا شد و اومد جنگید و به هر حال این اتفاقات در تاریخ آمریکا بی سابقه نبوده، قبلا هم افتاده این همچین اتفاقات مشابهی با این خیلی کم، هر شاید چند 10 سال یه بار یه دفعه مشابه شخصیتایی هستیم، ولی خب تا الان تو این 100 سال گذشته همشون شکست خورده بودن از این دیپ استیت، ترور شده بودن، به نوعی حذف شده بودن و ترامپ هم دیدین که داشتن ترورش میکردن، 2 دفعه سعی کردن ترورش کنن نشد و به هر حال هر جوری بود اومد سر کار. حالا در آینده معلوم میشه دیگه که واقعا این ترامپ در مقابل دیپ استیت یا یه بازی دیگه در جریانه. من فکر میکنم که بازی دیگه در جریان میشه، من واقعی میبینم این جنگ رو. حالا در آینده مشخص میشه، زیاد نیست، این آینده خیلی دور نیست، نزدیک این آینده، همونطور که راجع به اپوزیسیون گفتم. به هر حال سپاسگزارم از توجهتون به این برنامه. یه بار دیگه میگم باید به فکر ایرانمون باشیم، مخصوصا نیروهای نظامی، مخصوصا نیروهای امنیتی پاسوز این آخوندها نشن. آخوندها دشمن ایران و انسانیت هستن، یه مشت دزد تنبل بی سواد هستن که دارن به همه صدمه میزنن، حتی به نزدیکترین آدمای خودشون هم صدمه زدن. یه دونه بچه درستایی بار نیاوردن. الان فیلم های خیلی بد مستهجن از بچه هاشون داره در میاد بیرون. خب اینا یعنی بچه های خودشون هم نتونستن درست تربیت کنن. نگاه کنین بچه هاشون دیگه، اینا یه همچین آدمایی هستن، یه آدمایی به غایت فاسد. بنابراین به خاطر این آدمهای فاسد زندگی خودتون و فرزندانتون از بین نبرید، دست به دست هم بدیم و کشورمون رو نجات بدیم، آزاد کنیم تا بتونیم یک آینده خوبی برای هممون خودمون به وجود بیاریم، بسازیم اون آینده رو. سپاسگزارم از توجهتون به این برنامه و تا ایداری بعد، بدرود.